اگه ازتون بپرسن با شنیدن نام ایران یا فرهنگ ایرانی چه چیزهایی تو ذهنتون تداعی میشه، چی میگید؟ یک چیزای شبیه مهمونپذیری ایرانی ها، قرمه سبزی، خاویار، زعفرون و یا حتی فرش. امروز میخوایم راجع به یکی از عناصر اصلی فرهنگ ایرانی که کمتر شناخته شده صحبت کنیم. باغ ایرانی. توی سرزمین‌هایی که اقلیم بیابونی دارن و آب کمه، یک چیزای شبیه خنکی، سرسبزی، میوه و آب ارزش زیادی پیدا می‌کنن. اینجاست که باغ خیلی مهم میشه و بهشتی میشه به روی زمین. سلام، من هادی فرجام هستم و امروز می‌خوایم راجع به باغ ایرانی صحبت کنیم. وقتی میگیم باغ ایرانی، راجع به یک کانسپت یا قالب صحبت می‌کنیم، نه راجع به یک مکان خاص. این قالب یا کانسپت از یک سری اجزای اصلی تشکیل شده که مهمترین اونا چهارتایی بودنشه. عموما این نوع باغ‌ها مستطیلی شکلن که توسط دو تا جوی آب، یکی به صورت عمودی و دیگری به صورت افقی، به 4 قسمت تقسیم میشن. و همین دلیله که بهشون 4 باغ هم میگن. حالا چرا 4 تا؟ این نوع نامگذاری چند نوع تعبیر و تفسیر خاص داره. اولیش اینه که در دین زرتشت 4 تا عنصر اصلی داریم، یعنی آب، آتش، خاک و هوا. دومین تفسیر اینه که چون که ایران کشور 4 فصله و باغ ما هم 4 فصل رو تجربه میکنه، پس 4 تاییه. تفسیر بعدی به این صورته که ما بالاتر گفتیم که باغ از 2 تا جوی اصلی تشکیل شده بود که همدیگر رو در وسط باغ قطع می‌کردن و تشکیل 4 تا جوی کوچیک‌تر رو میدادن. تو کتاب آسمانی مسلمون ها یعنی قرآن اومده که بهشت 4 تا نهر داره که یکیش عسل، یکی شراب، یکی شیر و یکی آب روان جریان داره. حالا میدین مهندسین باغسازی در غرب به این سبک معماری 4 تایی چی میگن؟ میگن 4 باغ. یعنی دقیقاً از همین لفظ کلمه 4 باغ استفاده میکنن. از عناصر اصلی دیگه باغ که باغ به نوع معنا نداره آب زلال و روان. برعکس فواره‌های غربی که خیلی خروشانن، آب داخل باغ ایرانی با یک لطافت و آرامش خاصی در جریانه. این نشون دهنده ارزش بالای آب و کم آبی در ایرانه. از طرفی دیگه آب روح باغه و این در جریان بودنش باغو شبیه یک موجود زنده میکنه. صدای گوشیاتون رو زیاد کنید و بیاین با هم دیگه چند ثانیه به صدای آرامش بخش آب گوش بدیم. فکر میکنید که تاریخچه باغ ایرانی به چه زمانی برمیگرده؟ اولین باغ ایرانی در زمان کوروش و در پاسارگاد ساخته شده که به تازگی بقایش رو پیدا کردن. اوج باغسازی ایرانی برمیگرده به زمان صفوی که در اون زمان باغایی مثل 8 بهشت، نقش جهان، 40 ستون و یا فین کاشان درست کردن. اما باغای ایرانی فقط اینا نیستن و تقریبا در هر شهر ایران یه دونه باغ ایرانی پیدا میشه، مثل ارم شیراز، دولت‌آباد یزد و یا شازده کرمان.
از دیگر خصایص باغ ایرانی اینه که محصوره، یعنی دور تا دورش دیوار کشیده شده. این محصور بودن باعث میشه که با بیرون از محیط خودش یه تضاد یا کنتراستی داشته باشه. یعنی در قدیم بیرون کامل بیابون بوده، تو باغ و سرسبزی بوده و امروزه داخل باغ و بیرون شهر. از دیگر اجزای باغ میتونیم به حوض که محل تلاقی دوتا جوی و در وسط باغ بوده اشاره کنیم و یا به کوشک یا کلافرنگی که محل اقامت صاحبان باغ بوده. جالبه بدونید که کلمه کیوسک در انگلیسی از کلمه کوشک در فارسی گرفته شده و یا کلمه پارادایز در انگلیسی از کلمه پردیس در فارسی گرفته شده. حالا کاربرد این باغ‌ها چی بوده؟ این باغ‌ها در کل ساخته شدن تا گرمای هوا رو مخصوصا در فصل تابستان کم کنن. صاحبان اونا توی باغ‌ها به عیش و نوش بپردازن و در کل بهشتی باشه به روی زمین. اما غیر از این هم یه سری کاربردهای دیگه داشته. مثلا محل تشریفات اداری بوده، سفرا رو دعوت می‌کردن یا در زمان جنگ‌ها ارتش‌ها رو توی اونها اسکان می‌دادن و یا تو بعضی باغ‌ها اعدام‌ها رو انجام می‌دادن. اما مهمترین کاربردش رو میشه گفت که بار عام بوده. بار عام به چه معناه؟ یعنی پادشاه‌ها یا کدخداها که باغ داشتن میومدن در باغ رو به روی عوام مردم باز می‌کردن تا اونا هم بتونن از صفا و میوه‌های باغ استفاده کنن. میدونستید که هر کدوم از ما یه باغ ایرانی تو خونه‌مون داریم؟ برای اینکه اینو بهتر درک کنیم بعد یک سر با هم دیگه بریم موزه فرش. فرش که یکی از اجزای اصلی فرهنگ ماست، تأثیر زیادی از باغ ایرانی گرفته. حاشیه‌هایی که دور فرش هست نشونگر دیوار یا محصور بودن باغ و یا دایره‌ای که در وسط فرش‌ها هست تداعی کننده حوضه و در زمینه فرش‌ها هم که گل و بلبل و بوستان و اینجور چیزاست که همشون توی باغ یافت میشه. پس هر کدوم از ما یک باغ ایرانی در زیر پاهامون داریم. در آخر امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. اگه از این دست نوع محتوا خوشتون میاد حتما تو کانال من سابسکرایب کنید و نظراتتون رو برام تو کامنت ها بنویسید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. بریم. حالا میدونید مهندسین باغسازی در غرب انسانی به صدای آرامش بخش آتش بود. نیومد کلام یاری. صاف بشین. نه اونقدر.